سلام به شما. امروز میخوایم با هم یه نگاه دقیق‌تر و عمیق‌تر بندازیم به وقایع پرواز شماره 93 یونایتد در 11 سپتامبر. میخوایم ببینیم بر اساس منابعی که شما بررسی کردید دقیقاً چی شد و چطور تصمیمات کلیدی گرفته شد اون روز. سلام. بله دقیقاً و نکته مهمی که میخوایم روش تمرکز کنیم اینه که چطور اطلاعات حیاتی درباره حملات دیگه به دست مسافران و خدمه رسید. یعنی این آگاهی چطور باعث شد که اونها تو اون لحظات آخر یه سری اقدامات خاصی انجام بدن. خب شروع پرواز با اینکه یه تأخیر حدوداً 40 دقیقه‌ای داشت، اولش خیلی عادی به نظر میرسید، درسته؟ بله، مسافرها سوار شدن، هواپیما ساعت 8:42 صبح بالاخره بلند شد. همه چی نرمال بود. اما خیلی زود، یعنی حدود 9:24 اولین هشدار جدی به کابین خلبان رسید. یه پیامی که میگفت مراقب ورود غیر مجاز به کابین خلبان باشید، 2 هواپیما خوردن به مرکز تجارت جهانی. آها، این پیام خیلی مهمه، چون ببینید این یعنی وقتی هنوز داخل هواپیما مسافرها بیخبر بودند، خلبان‌ها و کنترل زمینی میدونستند یه فاجعه خیلی بزرگتر بیرون در جریانه. یه شکاف اطلاعاتی بزرگ وجود داشت. و چند دقیقه بعدش حدود 9:28 همون اتفاقی که ازش میترسیدن افتاد. خود هواپیما ربایی در پرواز 93. بله، تماس‌های تلفنی وحشت زده مسافرها و خدمه از همون موقع شروع شد. گزارش‌ها هم که میگن فریاد بوده و درگیری و بعدش خب اعلام هواپیما رباییان که میگفتن بمب دارن. درسته، و میگفتن که با چاقو حمله کردن و همه رو فرستادن عقب هواپیما. اولش شاید بعضیا فکر میکردن فقط یه هواپیما ربایی معمولیه، هر چقدرم که ترسناک باشه. شاید، ولی تماس‌های تلفنی که شروع شد همه چیز رو عوض کرد. این تماس‌ها فقط برای کمک خواستن نبود دیگه. تبدیل شد به یک کانال حیاتی برای گرفتن اطلاعات از بیرون. دقیقاً. و همین تماس‌ها بود که خب واقعیت خیلی وحشتناکتری رو نشون داد. مسافرها از طریق خانواده هاشون، از طریق مراکز کنترل فهمیدن که فقط هواپیمای اونها نیست که روبوده شده. بله، فهمیدن که به مرکز تجارت جهانی حمله شده، حتی به پنتاگون. و اون جمله معروف یکی از مسافرها به همسرش که واقعاً گویای همه چیزه، اونها دارن هواپیماها رو میگیرن و میزنن به هدفهای تعیین شده. این یه مأموریت انتحاریه. همین لحظه به نظر من نقطه عطفه. این که بفهمن این یه هواپیما ربایی معمولی نیست، نه برای پول، نه برای امتیاز سیاسی به اون شکل سنتی. بله، بلکه بخشی از یه حمله انتحاری هماهنگ شده است. دقیقاً. این درک که هواپیما قراره مثل یه موشک استفاده بشه و امیدی به فرود امن نیست، خب تمام محاسبات رو عوض کرد. و این واقعاً نشون میده چطور دسترسی به اطلاعات بیرونی، حتی ناقص و پراکنده، میتونه تو اون شرایط یعنی قدرت تصمیم گیری رو به افراد بده. همینطوره، از حالت انفعال در میاره آدم رو. و همین آگاهی بود که باعث شد مسافرها و اون خدماتی که هنوز زنده بودن به فکر سازماندهی بیفتن. درسته؟ یعنی تماس‌ها نشون میده که چطور اطلاعات رو به هم میرسوندن. بله، و سریع به این نتیجه رسیدن که باید یه کاری بکنن. بحثایی مثل این که باید کنترل هواپیما رو پس بگیریم شروع شد. جالبه که تو اون هرج و مرج چطور تونستن انقدر سریع خب به یه جور هماهنگی برسن. آیا منابع میگن چطور این اتفاق افتاد؟ ببینید، منابع بیشتر به تماس‌های فردی اشاره دارن. یعنی افراد مختلف داشتن به یه نتیجه واحد میرسیدن و برای اقدام آماده میشدن. مثلا تام برنت به همسرش میگه ما داریم یه نقشه جمع میکنیم. آها. و خب اون تماس معروف تاد بیمر که بعد از دعا خوندن با اپراتور با اون عبارت بزن بریم یا let's roll تموم میشه که انگار رمز شروع عملیات بوده. پس بیشتر یه جور درک مشترک و تصمیم گیری موازی بوده تا یه فرماندهی مرکزی. دقیقاً. و واقعاً تصورش سخته که چه شجاعتی تو اون لحظه ها لازم بوده. صداهای ضبط شده از کابین خلبان تو دقایق آخر هم که این رو تایید میکنه. صداهای فریاد، درگیری، شکستن وسایل، تلاش برای باز کردن در کابین. بله، کاملا شنیده میشه. و پرواز هواپیما به شدت نامنظم میشه. بالا و پایین میره، خیلی خطرناک. کنترل ترافیک هوایی هم که قبلا پیام‌های نامفهوم و تهدید بمب رو شنیده بود، این پرواز نامنظم رو روی رادار میدید دیگه. بله، و نهایتاً حدود ساعت 10:03 صبح بود که تماس با هواپیما
کلاً قطع شد. و کمی بعدش هم خبر سقوط تایید شد توی مزرعه‌ای در شنکسویل، پنسیلوانیا. درسته. دور از هدف احتمالیش که خب گمان غالب اینه که واشنگتن دی سی بوده. پس روایتی که میشه از این منابع برای شما استخراج کرد، داستان آدم‌های معمولیه که توی شرایط واقعاً غیر قابل تصور گیر افتادن. بله، و با جمع کردن اطلاعات پراکنده از یه تراژدی ملی به یه درک وحشتناک رسیدن. و بعدش یه تصمیم جمعی و فوق‌العاده شجاعانه برای مقابله گرفتن. اقداماتی که بر اساس همون اطلاعات ناقص ولی حیاتی انجام دادن، خب تقریباً میشه با اطمینان گفت جلوی یه فاجعه بزرگتر رو احتمالاً در پایتخت آمریکا گرفت. اهمیت دسترسی به اطلاعات و قدرت اقدام جمعی اینجا خیلی خوب دیده میشه. همینطوره. و چیزی که از این بررسی برای من باقی میمونه شاید اون وجه عمیقاً انسانی ماجراست. اون تماس‌های آخر، پیام‌های خداحافظی، ابراز عشق به خانواده‌ها و در نهایت اون اراده قوی برای ایستادگی. بله. و شاید یه فکر نهایی برای شما که بهش فکر کنید. این رویداد چطور نشون میده که دسترسی به اطلاعات، حتی اگه ناقص و لحظه‌ای باشه، چطور میتونه قدرت تغییر مسیر وقایع رو تو بحران‌های غیرمنتظره بده دست افراد عادی.